پاینده ایران، پاینده ایران، پاینده ایران. جاوید جاوید. Gathered here to celebrate the legacy of Cyrus the Great and Muhammad Reza Shah Pahlavi, those loving kings who made Iran one of the greatest nations in the world, those who introduced the principles of human rights for the very first time in history. We also gather to celebrate the upcoming birthday of our crown prince, our beloved future king, who is going to make Iran the nation is destined to be great and prosperous again. Thank you. درود بر همه دوستان. در شنبه دیگر گرد هم آمده ایم تا یاد و زادروز پادشاهان گرانقدر سرزمینمان، کوروش بزرگ، پدر حقوق بشر، عالی جناب مهربانی محمد رضا شاه پهلوی و شهریار شاه رضا پهلوی را گرامی بداریم. پادشاهانی که برای سرزمینمان شکوه و بزرگی آفریدند. پادشاهانی که همواره نه برای ملت که برای دنیا بهترین ها را خواسته و آرزومند بوده و هستند. مقدم شما عزیزان را گرامی می‌داریم و سپاس که در این روز باشکوه به ما پیوسته اید و ما را همراهی می‌کنید. پاینده ایران جاوید شاه. درود بر ایران و بر پادشاهان و شاهنشاهانی که در راه راستی این سرزمین را نگاه داشتند. خوش آمد به جشن آبانگان، جشن آب، زایش و روشنایی. در ایران کهن 4 آبان را به نام آبانگان گرامی می داشتند. برای ستایش آناهیتا، ایزدبانوی بزرگ آب و راستی. در آبانگشت آمده است اردوی سور آناهیتا پاک و نیرومند است. نشانه گم شدن راستی است و در روزگاری نه چندان دور در همین ماه آبان جریان زلال راستی هزار جوان ایرانی درآمیخت. جوانانی از تبار اندیشه و وجدان که ایستادند تا حقیقت بماند، اما ضحاک زمانه چون پیشینیان خود دشمن خرد بود. اما راستی را نمیتوان خاموش کرد، همان گونه که آب را نمیتوان از جوشیدن باز داشت. در هر نسلی دوباره می جوشد و راه خود را باز می کند. از آناهیتا تا امروز یک پیمان پابرجاست: تا دل ما در زلالی بماند، ایران زنده است. به نام آب، به نام راستی، به نام ایران. زنده و جاوید باد سلسله پهلوی، زنده و جاوید باد. سلسله پهلوی. این از شعار ملی، کینگ رضا پهلوی، این از شعار ملی. کینگ رضا پهلوی. فرح می گفتند. فرح نوری بود اهورایی که تنها بر دل پاک و خردمند می تابید. پادشاه واقعی کسی بود که در درونش راستی می جوشید و با آن راستی جهان را سامان می داد.
در اوستا گفته شده فرح از آن کسی است که در راه راستی گام بردارد و راستی که نیاکان ما آن را عشمی نامیدند، یعنی هماهنگی میان اندیشه، گفتار و کردار. وقتی انسان درون و بیرونش یکی شود در صلح با جهان است و آن وقت است که فرح در او می‌درخشد. پادشاه بیراستی فرح را از دست می‌دهد، چنانچه جمشید درخشان وقتی به غرور افتاد فرح از او گریخت و روزگارش تیره شد. داریوش رضا شاه بلند بگو جاوید شاه، جاوید شاه. کوروش داریوش رضا شاه بلند بگو جاوید شاه، جاوید شاه. کوروش داریوش رضا شاه بلند بگو جاوید شاه، جاوید شاه. کوروش داریوش رضا شاه بلند بگو جاوید شاه، جاوید زنده و جاوید باد، سلسله پهلوی، زنده و جاوید باد. سلسله پهلوی. امید ایران کیه؟ شاه رضا پهلویه. امید ایران کیه؟ شاه رضا پهلوی. Freedom for Iran, Mullahs out of Iran. Freedom for Iran, mullahs out of Iran. Freedom for Iran. ملاز اوت آف ایران. Freedom for Iran. ملاز اوت آف ایران. Freedom for Iran. ملاز اوت آف ایران. Justice for Iran. رژیم چنج این ایران. Justice for Iran. کینگ رضا پهلوی. ایران! ایران! شاه! شاه! سپاس بیکران از پرسیس نازنین نسل وی. ممنون از انرژی تک تک شما عزیزان که انرژی رو بالا نگه می‌دارید. مرسی ازتون واقعا. دعوت می‌کنیم از خواننده نازنین، هنرمند عزیز با صدای گرمشون محفلمون رو گرمتر کنن. آقای صالح‌شور، افتخار خودتون. درود خدمت تک تک شما عزیزان. هفته شاهان بر تک تکتون خجسته و فرخنده باد. یه دست به افتخار خودتون خواهش میکنم بزنید. قبل از اینکه آهنگ اول رو بخونم میخوام اینو بخونم و تقدیم بکنم به روح پاک شاهنشاه ما. میگه که ملایان جان میگیرن تا سلطان عالم شود، شاه ما جان خود بداد تا سلطان قلبم شود. یه دست بزنیم به افتخار شاه شاهان. ما ملت کبیریم، ایران رو پس میگیریم، با پرچم شیر و خورشید به زودی جشن میگیریم. کشتن خواهرم را، بردن برادرم را، جانا
گفتن زبون را، اون جویهای خون را، اون قوم بدشگون را، با خشمی دنیا. این اتحاد والا، این موج بی محابا، این همدلی دنیا، ترسان دشمنان را. برخیز و باش برپا، با ما تو باش به هر جا. برخیز و باش برپا، با ما تو باش به هر جا. حمید دانشور ارجمند، هنرمند بزرگوار. من هم مثل شما نیاز به حمایت دارم. حمایت بکنید تا کارهای من بیشتر دیده بشه و بتونیم برای ایرانمون، برای کشورمون، برای مردم، برای رفاه، آزادی، همه چی ایرانمون تلاش بکنیم و بجنگیم و ایرانمون رو یک روزی برگردونیم به دوران 40-50 سال پیشی که شاهنشاه عزیزمون زحمت کشید و تلاش میکرد که ایران رو برسونه به صدر کشور. بارونیه ولی اومدید هم به مناسبت این جشن بزرگ، جشن آبانگان که واقعا هفته شاهان فکر میکنم اسم مناسبی. اینه که برات خبر دارم ارزش بیا چی میشه. گوشی به این دستش بشتر جای شاه کم کم عادت پهلوی بیا ران کنسله، تیم کشی به نیت فاند کنسله، مافیا چیه باند کنسله، ملی گرایی فقط پان کنسله، لباس بدون مارک کنسله، کارتون خوابی توی پارک کنسله، کتاب نیچه آر کنسله، داستان سپیدن و دار کنسله، تحریم و فیلتر پاک کنسله، دشمنی با اینا بخواد کنسله، همه سال مفاد کنسله، موندن جوونا تو لاک کنسله. بیا نده جونم شب من سیتا باز میخونم جونی جونم، بیا نده جونم شب من سیتا باز میخونم جونی جونم یا جونم، بیا نده جونم شب من. ایران سرزمینی آمده ایم که نیاکانمان میگفتند هیچ پادشاهی بیداد نمیماند و هیچ نوری بی راستی نمی درخشد. امروز هم همین است. هر کدام از ما باید پادشاه دل خود باشیم، با راستی، با شجاعت، با اندیشه. بازپسگیری یعنی همین، یعنی از درون بیدار تا بیرون تغییر کند. ما ایران را با نفرت پس نمیگیریم، با ساختن پس میگیریم، با یاد گرفتن، با هم بودن، با راستی در کار و اندیشه، با زنی که میسازد، با مردی که نمیترسد، با جوانی که دروغ را پس میزند. هر کس در دلش امید را روشن نگه دارد، او پاسدار ایران است. ما از دوران ویرانی عبور کردیم، از سالهایی که صدای خرد خاموش بود. اما امروز نسلی برخاسته که میداند ایران را فقط با راستی می شود ساخت. ما از دل تاریکی می آییم اما برای روشنی بر می گردیم. بازپسگیری یعنی همین، برگرداندن نور به دلها و برپا کردن ایران نو. به نام راستی، به نام آزادی، به نام ایران، نور بر تاریکی پیروز می شود. پاینده ایران، پاینده ایران، پاینده ایران، جاوید، جاوید، جاوید. اینو یه مشت بی مقصد، والا بلا والا بلا ارزشی یعنی بی مسکن، والا بلا والا بلا از ما یه جوری میترسن، والا بلا والا بلا اونو جنم و بسم الله، والا بلا ارزشی که نداره کلا محضر هر بلدن و گفتن، تو بیت میزنم پشتک کن مرگیت تنه با کل زد ایمانه به کسی رو برزه نمیدن تو کارشون زودن ایران توی نقطش کنو میگیرم زیره بیا با همه کج کوله رو نمیدونم
بدونی نکنی کدوم اینا یه مشت بی‌مقصد والا بلا والا بلا ارزشی یعنی بی‌مصرف والا بلا والا بلا از ما یه جوری میترسن والا بلا والا بلا اونا جن ما بسم الله وطن یعنی خلیج همیشه فارس، وطن یعنی شکوه و مهر و آتش، وطن یعنی کمان خوب آرش. ای نام تو ای وطن، بی نام تو وطن نیز نام و نشان ندارد، هرگز نخواب کوروش ای مهران. رضا شاه پهلوی او در دل مردم ایران چراغ ره فردا و راه صلح جهان به نام شکوفت دل جان پاک که او پرچم ایران برد بر فراز آتش دیدن تو قلبم و سوزونده ببین بذار سهم من بشه داشتن تو ای نازنین بشه اون حریر آغوش تو پیراهن نفسای گرم تو بشینه رو گردن من حس و حالم پیش تو قشنگی نیلوفریه گل سرخ اون لبات همیشه بوسیدنیه منو گم کن تو سیاه چاله چهارراه مولوی روز میلاد رضا پهلوی. رضا پهلوی بچه مولوی وارث تاج و تخت خسروی انتظارمون روز شاهیه سرفرازیمون پادشاهیه.